گاهی اوقات آدم‌ها تمام تلاششون رو میکنن تا به دنیا بفهمونن که به کمک نیاز دارن. دست به هر کاری میزنن تا صداشون به گوش بقیه برسه. اما مردم تصمیم میگیرن نشنون، نفهمن، تا اینکه یک اتفاق بد بیفته و تازه اون موقع توجه همه جلب شه. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده‌های جنایی رو با هم بررسی می‌کنیم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید، از زیر همین ویدیو میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید و جمع ما رو بزرگتر کنید. یادتون باشه همین الان هم لایک باتن رو بزنید، چون ممکنه در طول پرونده فراموش کنید و لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه. بریم سراغ پرونده امروز که توی نیوجرسی اتفاق افتاده. ما توی سال 2021 هستیم و میخواییم با یک پسر بچه 6 ساله آشنا شیم. پسری به نام کوری میچلو. پسر بچه‌ای بود با موهای مشکی، چشمهای درشت و پر از شور و شوق زندگی. کوری عاشق دنیای اطرافش بود. عاشق این بود که هر روز چیزای جدید توی زندگی یاد بگیره. هر چیز کوچیکی میتونست هیجان زدش کنه. از همون دوران کودکیش هم مادرش فرصت و موقعیت‌های مختلف بهش میداد تا بتونه چیزای بیشتری نسبت به همسن و سالهای خودش یاد بگیره. کوری خیلی به هنر علاقه داشت. عاشق این بود که نقاشی کنه، طراحی کنه. رنگ‌ها خیلی اونو به ذوق می‌آوردن. اگر به هر دلیلی حوصله نقاشی و طراحی نداشت، یک کتاب توی دستش می‌دیدید که در حال کتاب خوندن بود. خیلی هم بچه خلاقی بود، از این بچه‌هایی که با خلاقیت و استعداد نقاشی می‌کشید. وقتی نقاشیاشو نگاه می‌کردید تعجب می‌کردید که چقدر این بچه استعداد داره توی نقاشی کشیدن. یه ویدیو ازش موجوده، روی یه مبلی نشسته، یه کتاب دستش گرفته و داره محتوای داخل اون کتاب رو به شخصی که داره ازش فیلم برداری میکنه توضیح میده. من فکر میکنم این کتاب از این کتاب‌های علمی بود، مربوط به سیاره‌های مختلف بود نسبت به توضیحات کوری. و به نظر من خیلی چیز عالیه اینکه کودک‌های الان بیشتر درگیر بازی‌های کامپیوتری هستن، درگیر بازی با موبایل و دیوایس‌های مختلف هستن. کوری اما در دنیای کودکیش غرق شده، کتاب میخونه، نقاشی میکنه و انگار که تفریحات سالمتری نسبت به بقیه بچه‌ها داره. پسر خیلی خوشحالی بود، همیشه میخندید، جوک تعریف میکرد. یعنی شما همیشه این بچه رو در حال لبخند زدن میدیدینش و داشت خیلی ساده از زندگیش لذت میبرد. سادگی که ما یاد نگرفتیم یا به مرور زمان حالا که سنمون رفته بالا فراموشش کردیم. البته که کوری از جلب توجه هم خیلی لذت میبرد. دوست داشت وقتی که توی یک جمعی قرار میگرفت شوخی کنه، جوک بگه و مرکز توجه باشه. همه به جوکاش بخندن، همه ازش تعریف کنن. و صادقانه بگم کیه که از مرکز توجه بودن لذت نبره، مخصوصا توی همچین سن و سالی. باز دوباره من داشتم چند تا ویدیوی دیگه ازش میدیدم و بررسی میکردم. خیلی پسر مؤدبی بود، توی تمام تصاویر، توی تمام ویدیوها فقط و فقط در حال خندیدن این بچه، در حال شادی کردن، شیطنت کردن، در حال بچگی کردنه. یه کودکی سالم که به نظر من همه آدم‌ها لیاقت همچین کودکی رو دارن، بتونن آزاد رها خودشون باشن، بخندن، احساس امنیت کنن و دنیا رو کشف کنن. کوری 1 می سال 2014 به دنیا اومده بود. اسم مادرش بریانا بود. بریانا فقط 17 سالش بود وقتی که کوری رو به دنیا میاره. آخرین سال دبیرستانش بود و خب ما میدونیم به عنوان یک تینیجر بودن، مادر شدن خیلی سخته. سن 17 سالگی واقعا برای مادر شدن سن خیلی پایینیه. شما هنوز خودت کودک حساب میشی و باید از یک کودک دیگه نگهداری کنی. سوای چنین مشکلاتی مثل زایمان زودرس، زودتر از وقتش درگیر بچه نگه داشتن شدن و اینا، اون آقایی هم که بریانا باهاش در ارتباط بود و باردار شد،
میزنه زیر همه چیز. وقتی میفهمه بریانا بارداره میگه که نه من نیستم، خودت هر کاری میخوای با بچه بکنی بکن. من که پیشنهاد میکنم برو بچه رو از بین ببر، ولی اگر میخوای نگهش داری خودت یا خودت، رو من حساب نکن. و خیلی شیک و جدی بریانا رو از همه جا بلاک میکنه، شمارش رو پاک میکنه، آدرس خونش رو عوض میکنه و غیب میشه. بریانا اما دلش نمیخواست بچهش رو از بین ببره و تصمیم میگیره که این بچه رو نگه داره. 16 سالش بود که فهمیده بود بار داره و الان توی سن 17 سالگی کوری رو به دنیا میاره. یک مادری که خودش تینیجره و تنها هم هست. بریانا خیلی هم خانواده ساپورتیوی نداشت و دوست پسرش هم که خب الان خیلی راحت گفته بود که من نمیخوام از این بچه نگهداری کنم، پس فقط خودش بود و خودش. گفتیم خیلی فشار توی چنین شرایطی روی آدما هست دیگه، پس رو میاره به مصرف مواد مخدر. وقتی که مواد مخدر استفاده میکرد یه مقدار حالش بهتر میشد، یه مقدار این فشارهای روانی رو میتونست راحت تر تحمل کنه. توی این مسیری که داشت مواد مخدر مصرف میکرد چندین و چند بار تصمیم میگیره ترک کنه، تلاش میکنه ترک میکنه و بعد از چند روز دوباره برمیگرده به مصرف مجدد. مشکلات توی زندگیش خیلی زیاد بود و میگفت بدون مصرف این مواد مخدر واقعا نمیتونم از پس تمام این مشکلات بر بیام. درسته که بریانا درگیر اعتیاده، اما یه چیزهایی هم باید راجبش بهتون بگم. یه خط قرمزهایی داشت، مثلا اینکه اولویتش همیشه کوری بود، بچهش بود. امکان نداشت که به خاطر مصرف مواد مخدر مثلا یادش بره غذای بچه رو بده یا وقت خوابش دیر بشه، یا اگر چیزی باید برای این بچه تهیه کنه نکنه بره مواد مخدر برای خودش تهیه کنه. همیشه اولویتش کوری بود. یا مثلا یه چیز دیگه که خیلی براش خط قرمز بود، هیچ وقت جلوی کوری چیزی مصرف نمی‌کرد. حالا شده بود بره خونه کسی، خونه دوستی، اما تو خونه خودش جلوی کوری هرگز این کار رو انجام نمیداد. دوران کودکی کوری که با بریانا داشت سپری میشد به معنای واقعی نرمال و عالی بود. توی تمام ویدیوها همونطوری که عقب‌ترم اشاره کردم کوری در حال خندیدن، اتاقش پر اسباب بازیه، بیرون میبرتش بریانا. این بچه فقط و فقط داره کودکی میکنه، چیزی که همه بچه ها بهش نیاز دارن. مشخص بود هر مشکلی هم که بریانا توی زندگیش داره به کوری نشون نمیده، با کوری مطرح نمیکنه و نذاشته این مشکلات رو کوری متوجه شه. الان کوری 4 سالش شده و توی این برهه بریانا خیلی به مشکل مالی خورده. البته که بریانا در حال کار کردن، بیکار نیست، اما اونقدری پول در نمیاره که از پس مخارج خودش و کوری بر بیاد. حتی درآمدش اونقدری نیستش که بتونه بره به تنهایی یک آپارتمان رو اجاره کنه واسه خودش و کوری. برای همین هی از این خونه به اون خونه میرفت. مثلا یه مدت با یه پسری که دوست بود توی خونه اون زندگی میکرد. بعد یه مدت میره پیش خواهرش، بعد دوباره بعد یه مدت رفت پیش مادر خودش، حتی یه مدت هم پیش مادر دوست پسرش زندگی کرده بود. در نهایت هم مادر دوست پسرش تصمیم میگیره که یه قسمت زیرزمین خونهشون رو بده به بریانا و کوری. دلش براشون میسوزه، میگه بالاخره اینجوری یه جایی رو میتونن داشته باشن واسه زندگی، هی نخواد اساس و اسبابش رو از این ور به اون ور بکشه و از این خونه به اون خونه بشن با یه بچه. مادر بریانا یه روز میشینه باهاش صحبت میکنه و بهش میگه که ببین اینجوری که نمیشه، بالاخره کوری بچه مشترک تو و یک مرد دیگه هم هست. اگر اون مرد دلش نمیخواد توی زندگی شماها باشه اوکی، اما وظیفش هزینه های بچه رو تأمین کنه، چه بخواد چه نخواد پدر واقعی این بچه است و بهتره که بری ازش شکایت کنی، چون گفتیم این آقا کلا بریانا رو بلاک کرده بود. بریانا در ابتدا اصلا با این ایده موافق نبود. کی خوشش میاد برگرده پیش یک مردی که یه مدت گذاشتتش کنار، فرار کرده از زیر بار مسئولیت ها، فهمیده که طرف مقابلش بار داره، سریع گفته نه عین ترسوها و رفته پی کار خودش. بریانا دوست نداشت این کارو بکنه، اما میبینه که خیلی تحت فشار مالی قرار گرفته. حالا اسم پدر کوری چی هست؟ کریستوفر گریگور.
کریستوفر زمانی که با بریانا رابطه جنسی برقرار میکنه و باعث بارداریش میشه 21 ساله بود. این در حالیه که بریانا 16 سالش بود، یعنی حتی کارشون هم غیر قانونی بود. اما خب از زیر تمام این مسائل تونسته بود قصر در بره. بریانا میره شکایت پر میکنه بر علیه کریستوفر که این آدم پدر واقعی بچه منه و مسئولیتش رو نمیخواد قبول کنه. کریستوفر اول میگه که یه ذره میخواست این پروسه رو کش بده. میگه از کجا معلوم که تو داری درست میگی؟ شاید اصلا این بچه من نباشه. و توی اون پروسه دادگاه میافتن به یک بازی که حالا آزمایش بگیرن و ببینن که آیا واقعا کوری بچه واقعی کریستوفر هست یا نه. این کارا رو میکنن و معلوم میشه که بله، هیچ جای در رفتنی نیست آقای کریستوفر و این بچه 100% متعلق به شماست. خب اینجا تیر کریستوفر به سنگ خورده و نمیتونه سلب مسئولیت کنه. درسته که کریستوفر اوایلش خیلی جنگی اومد جلو و حالت این که اصلا شاید من پدر این بچه نباشم و اصلا نمیخواست مسئولیت کوری رو قبول کنه. ولی رفته رفته که با کوری بیشتر آشنا میشه و ارتباط برقرار میکنه، بهش علاقه‌مند میشه. و بریانا هم خیلی بدش نمیومد که یک مقدار مسئولیت کوری براش کمتر شه. بریانا خیلی داشت به سختی تنهایی کار میکرد و بچه رو هم بزرگ میکرد و هم با اعتیادش میجنگید. حالا الان حضور کریستوفر اگر که پدر خوبی باشه میتونه کمک حال باشه برای همشون. علاقه کریستوفر به کوری در حدی زیاد میشه که به بریانا پیشنهاد میده ما شروع خوبی با هم دیگه نداشتیم و تموم شدن رابطمون هم خیلی بد بود. بیا دوباره به هم دیگه یک فرصتی بدیم. شاید بتونیم توی این زندگی کنار هم خوشبخت باشیم. چون به هر حال من و تو یک بچه مشترک داریم. بیا اصلا با من زندگی کن. که البته بریانا قبول نمیکنه. میدونید هنوز یه حالتی بود که کامل به این آدم اعتماد نداشت. میدید که رفتار کریستوفر با کوری خوبه، میدید که کریستوفر داره میگه من خیلی خوشحالم که ما مثل یک خانواده میتونیم دور هم جمع شیم. اما یه حسی از درون بهش میگفت نکنه اینا ساختگی باشه. یه ذره بددل بود و نمیتونست به کریستوفر اعتماد کنه. الان کوری 5 سالشه و خب قطعا یک مقدار برای کوری این تغییرات سخته. تصور کنید شما تا سن 3-4 سالگی فقط مادرتون رو توی زندگیتون دیدین و بعد یهو یه آقای غریبه‌ای سر و کلش پیدا بشه بگه های من باباتم و حالا خونه بخواد هی عوض کنه این بچه. یهو این آدم جدیدی که وارد زندگی شده شرایط متفاوتی هم داره برای بچه به وجود میاره. خب اینا همه تغییرات بزرگیه و میتونه شرایط رو برای اون کودک سخت کنه. به هر حال چیزی که الان کریستوفر داشت از خودش نشون میداد این بودش که من یک پدر خوبیم، ناراحتم از اینکه کوری رو ول کردم و از اشتباهاتم درس گرفتم. من خیلی هم راجع به این موضوع تحقیق کردم که آیا بریانا تونست شکایتی ثبت کنه بر علیه کوری که بابا اون زمان که ما با هم توی رابطه بودیم و تو باعث بارداری من شدی، من 16 سالم بود، زیر سن قانونی بودم. مثل اینکه شکایتش از این طریق به جایی نمیرسه. میگن پرونده چون خیلی مال زمان قدیم تره، الان که دیگه بچت بزرگ شده داری این شکایت رو میکنی و مثلا پیگیری نمیکنن. حالا یه مقدار من اصلا میخوام این موضوع رو براتون بیشتر باز کنم که چرا ترک کردن بریانا توسط کریستوفر خیلی کار ناعادلانه‌ای بود. درسته توی چنین شرایطی آدم یکی رو ول کنه بره ناعادلانه است، اما ابعاد دیگه‌ای هم این وسط وجود داره. گفتیم وقتی کریستوفر میفهمه بریانا بار داره سریع خودشو میکشه کنار. بهش میگه ببین میخوای بری بچه رو از بین ببری، نمیخوای ببری به خودت ربط داره و بای. از همه جا بریانا رو بلاک میکنه، آدرس خونش رو عوض میکنه و خب این خیلی ضربه سختیه برای بریانا. بریانا تا قبل از دوران بارداریش زندگی خوبی داشت. داشت درسش رو میخوند، یک دختر نوجوان معمولی بود با زندگی معمولی. بعد از اینکه مجبور میشه کوری رو تنهایی بزرگ کنه و تنهایی به دنیا بیارتش، کلاً مسیر زندگیش تغییر میکنه. در حالی که اگر بچه دار نمیشد یا اگر 50% مسئولیت این بچه رو کریستوفر قبول میکرد، میتونست اون هم درسش رو ادامه بده. میتونست یک شغل درست و حسابی تر پیدا کنه.
هیچ وقت شاید درگیر اعتیاد نمیشد توی زندگیش. این الان در حالیه که بریانا داره قرص‌های خیلی خیلی سنگین مصرف میکنه، قرص‌هایی که دکترش بهش داده تا فقط بتونه یک مقدار اعتیادش رو کمتر کنه و کم کم ترک کنه این اعتیاد رو. اما از اون ور کریستوفر چی کار کرد؟ کریستوفر بعد از اینکه بریانا رو ول کرد برای خودش درسشو خوند، زندگیشو خیلی عالی جلو برد، یه شغل خیلی خوب داشت، از نظر مالی هم وضعش خیلی خوب بود اتفاقا. یعنی خیلی خوب میتونه خودشو بکشه بالا. چرا؟ چون فرار کرد. خودشو درگیر زندگی نکرد، درگیر بزرگ کردن اون بچه نکرد، درگیر مشکلات نکرد. یک آدم ترسویی بود که فرار کرد. کریستوفر حقوق چندین هزار دلاری در طول ماه داره. لیسانس و فوق لیسانس در روانشناسی گرفته. خیلی جاها دیپلم‌های مختلف برای خودش کسب کرده. توی فیلدهای مختلف رفته کار کرده و کلا وقتی زندگیشو نگاه می‌کردم پر بود از موفقیت. اما موفقیتی که شما نمیدونید پشت پرده چه اتفاقی افتاده. این آدم چجوری به این موفقیت‌ها رسیده؟ با گذاشتن پاش روی شونه بقیه و بالا رفتن ازشون. کریستوفر رسما پاشو گذاشته بود روی بریانا و کوری و مسیر پیشرفت رو طی کرده بود، در حالی که کریستوفر هم مسئول بود، مسئول نگهداری کوری. خاطرتون هست که گفتیم بریانا این پروسه هضانت رو با شکایت کردن از کریستوفر جلو برد دیگه. یعنی اصلا اینجوری خب باید پروسه رو شروع میکرد که توجهات جلب شه و کریستوفر رو بخوان. میافتن توی یک داستان هضانت که حالا هضانت کوری باید دست کی بیفته و دادگاه متوجه میشه که بریانا درگیر اعتیاده. بهش یک حکمی میدن، میگن که تو یا باید بری اعتیادت رو ترک کنی و بعد از ترک کردن اعتیادت هضانت کوری میتونه براتون 50-50 باشه، و یا اینکه اگه دوست نداری اعتیادت رو ترک کنی هضانت این بچه کامل میره دست کریستوفر. و توی اون تایمی هم که باید بریم مراکز مختلف و اعتیادت رو ترک کنی، کوری باید با کریستوفر زندگی کنه. خب این خیلی خبر بدی بود برای بریانا. بریانا دلش نمیخواست این کار رو بکنه، دلش نمیخواست کوری رو بسپاره دست کریستوفر، چون هنوز نسبت به کریستوفر بد دل بود، اما از سمت دادگاه حکم داشت. بریانا هم گفتیم از این اخلاقایی داشت که هر کاری برای بچهش میکرد دیگه. پس میگه اوکی باشه، من میرم برای ترک اعتیادم. بریانا واقعا از این مادرهایی بود که شده بود برای خودش لباس نخره مدت طولانی، اما همش لباسهای نو تنه کوری کنه. غذا از دهن خودش برداره بذاره تو دهن کوری، اگر بخوام خیلی خلاصه بهتون بگم که شخصیتشو بدونید. و الان هم حاضر بود این کار رو انجام بده، حاضر بود اعتیادشو بذاره کنار تا هضانت کوری رو ندن کامل به کریستوفر. میره به مرکز ترک اعتیاد، درگیر یک پروسه طولانی میشه. حالا من دیگه براتون ایناشو تعریف نمی کنم، خسته کننده میشه، ولی خب پروسه چند روزه نبود، پروسه طولانی بود. با موفقیت روزی که اون مرکز رو ترک میکنه اعتیادش رو تونسته بود بذاره کنار. تمام مدارک و آزمایش‌های پزشکی و چیزهایی که از اون مرکز دریافت کرده بود رو میبره به دادگاه نشون میده و میگه که من با موفقیت تونستم اعتیادم رو ترک کنم. الان ما توی سال 2020 هستیم و دادگاه در نهایت بهشون میگه که اوکی، حالا که اعتیادت رو تونستی ترک کنی، این بچه میتونه هضانتش بین شما 2 نفر تقسیم شه. حالا الان کوری توی این چندین ماه اخیر بیشتر عادت کرده بود که با کریستوفر زندگی کنه. حکم دادگاه چی بود؟ میگن که 4 روز در هفته، یعنی از دوشنبه تا پنجشنبه جمعه، کوری با کریستوفر زندگی کنه. جمعه و شنبه و یک شنبه، یعنی آخر هفته ها، کوری بره پیش بریانا و همینطور لابلای هفته هم اگر بریانا دلش میخواست میتونه بیاد کوری رو ببینه، ببره گردش، تفریح، یا حتی ویزیتش کنه و کاملا این حق قانونی رو داره. همچنین دادگاه بهشون این حکم رو میده که همدیگر رو از توی گوشی هم از بلاک در بیارن، که اگر یک موقع کار امرجنسی داشتن در رابطه با کوری بتونن با هم تماس بگیرن، یا حتی اگر که کوری تحت حضانت یکیشون هست و اون یکی والد میخواد فیس تایم کنه، میخواد تماس تصویری برقرار کنه،
دسترسی رو داشته باشه، بتونه راحت این تماس برقرار بشه، بلاک نباشن توی گوشی‌های همدیگه. دادگاه همینطور بهشون پیشنهاد میده شما باید سعی کنید که ارتباطتون رو با هم صمیمی‌تر کنید. نمیگم که حالا بیاید با هم زیر سقف زندگی کنید، اما به هر حال شما والد هستید، هر دوتون والدین یک بچه یکسان و نیاز دارید که با هم بتونید ارتباط درستی رو برقرار کنید به خاطر رشد کری، نه حالا اصلا به خاطر خودتون، در واقع به خاطر آینده کری. در آخر هم یه سری جلسات روانشناسی برای هر دوی اینا دادگاه گذاشته بود که بریانا و کریستوفر توی این جلسات شرکت کنن. هم یه حالت مشاوره‌ای بشه، همین که خیلی چیزا رو یاد بگیرن، خیلی چیزایی که باید تمام والدین این آموزش ها رو ببینن قبل از بچه دار شدن. اما متاسفانه خیلی ها بدون این اطلاعات و دانش بچه دار میشن. حضور توی این جلسات برای هر دوشون اجباری بود، اما خب کریستوفر اصلا توجهی نمی‌کرد به این قوانین. نه جلسات مشاوره رو شرکت می‌کرد و نه علاقه‌ای داشت برای ورزش‌های کری با بریانا هر دو با هم برن برای تماشا. این حضانت مشترک سختی‌های دیگه‌ای هم برای بریانا داشت. اولین سختی این که خونه کریستوفر خیلی دور بود به خونه بریانا و هر بار که میخواست بره این بچه رو ببینه، این بچه رو بذاره، این بچه رو برداره، مسافت خیلی زیادی رو باید طی می‌کرد تا خونه کریستوفر. مشکل بعدی این بود که آخر هفته ها رو داده بودن به بریانا و خب اینطوری بودش که در کل طول هفته رو باید کار میکرد و اون آخر هفته ای رو که برای خودش داشت، حالا بتونه واسه خودش یه وقتی بذاره، بتونه دوستاشو ببینه یا هرچی، عملا از دست داده بود. تمام زندگی شده بود کار کردن و آخر هفته ها هم مراقبت از کری. درسته که بریانا عاشق کری بود، درسته که گفتیم غذا از دهن خودش در می آورد میذاشت تو دهن این بچه، اما فراموش نکنیم پدر مادرها هم آدم هستن، انسان هستن، ابرقدرت نیستن و به استراحت نیاز دارن، به اوقات فراغت نیاز دارن، به آرامش و آسایش نیاز دارن و میخوان که یه زمانهایی رو از خودشون داشته باشن. این حق طبیعی همه آدم هاست، فارغ از اینکه مادر هستن یا پدر. و بریانا این حق رو دیگه نداشت. این فضا رو در واقع دیگه در اختیار نداشت. توی جزئیات اوردری که دادگاه بهشون داده بود، حتی این موضوع منشن شده بود که این دو نفر حق ندارن اشخاص غریبه رو کنار کری بیارن. نمیدونم این به چه دلیلی این حکم رو بهشون دادن. من حالا دارم براتون بیان میکنم. یعنی چی؟ یعنی اینکه بریانا آخر هفته ها که باید کری رو نگه می‌داشت فقط و فقط میتونست خودش باشه، مادرش باشه یا افراد نزدیک خانواده‌اش. اما اگر یه دوستش، همکارش میخواست بیاد و بریانا رو ببینه، به این معنا بود که بریانا داره قانون دادگاه زیر پاش میذاره و ممکن بود حضانت کری رو از دست بده. این قانون دو طرفه بود و برای هر دوشون بود، برای کریستوفر هم بود. اجرا کردن این قانون واقعا سخته. کیه که نتونه هیچ آدم دیگه ای رو توی اوقات فراغتش ببینه و فقط بخواد با بچهش وقت بگذرونه؟ ما آدم ها نیاز داریم توی جامعه باشیم، با آدم های دیگه ارتباط برقرار کنیم. اما اینا تنها مشکلاتی نبود که بریانا باهاشون روبرو شده بود. اصلی ترین مشکل کریستوفر بود. از همون روز اولی که کریستوفر اومد جلو و شروع کرد نقش یک پدر خوب رو بازی کردن که وای پسر عزیزم، پسر محبوبم، من خیلی تو رو دوست دارم، چقدر ناراحتم که این سالها تو در کنار من نبودی، و نشون دادن یه سری عواطف خیلی تند و تیزی که تا اون لحظه هیچ خبری ازشون نبود. بریانا یه حس بدی به کریستوفر داشت. تمام مدت احساس میکرد این آدم داره نقش بازی میکنه. تمام مدت حس میکرد این آدم داره فیلم بازی میکنه، داره دروغ میگه. این شخصیت واقعی کریستوفر نیست. نقاب زده. ولی خب نمیتونه آدم اینجور چیزا رو گاهی اوقات به اطرافیانش ثابت کنه. بریانا میدونست که یه چیزی در رابطه با کریستوفر صحیح نیست، اما نمیتونست بگه دقیقاً اون یه چیز چیه. یک مقدار این موضوع رو میخوام براتون بیشتر باز کنم، این بددلی بریانا رو، تا بتونیم دلیل حسهاش رو هم بیشتر بفهمیم. مثلا سال 2019
قبل از اینکه دادگاه حکم نهایی رو بده که چه کسی میتونه حضانت کری رو داشته باشه، یکی از اون بارایی که کری رفته بود ملاقات کریستوفر و قرار بود با هم تایم بگذرونن، به اصرار خود کریستوفر که من پسرم رو دوست دارم، من دوست دارم تایم بیشتری رو باش بگذرونم، وقتی کری برمیگرده پیش بریانا داشت میلرزید. هوا سرد نبود، اما کری خیلی داشت میلرزید. این لرزشه تنها چیزی نبود که خیلی عجیب بود این وسط. بریانا دید لب کری پاره شده و همینطور یه جای صورتش هم ورم کرده و هرچی از کری میپرسید که بچه جان چی شده؟ چه اتفاقی برات افتاده؟ چرا لبت پاره شده؟ چرا صورتت ورم کرده؟ کری فقط میلرزید و هیچی نمیگفت. خب مشخصه یه چیزی این وسط درست نیست دیگه. این بچه داره میلرزه، هیچی نمیگه، صورتش زخمه، ورم کرده، داستان از چه قراره؟ زنگ میزنه به کریستوفر، میگه که این بچه چرا اینجوریه؟ چرا داره میلرزه؟ چرا لبش پاره شده؟ صورتش ورم کرده؟ کریستوفر با یه حالت مثلا خیلی طبیعی کنه همه چی و نرمال میگه آها آخه امروز داشتیم با هم بیسبال بازی میکردیم و در حالی که داشتیم بازی میکردیم این چوب بیسبال خورد تو صورتش. اتفاقی بود، حادثه بود. اصلا نگران نباش. من همون دقیقه براش یخ گذاشتم. انقدر شدید نبود که حتی بخوام ببرمش به درمانگاه نشون بدم. این حرف کریستوفر برای بریانا قابل قبول نبود. چرا؟ به دو دلیل. یک این که اگر وسط بازی یه حادثه‌ای به وجود اومده، چرا این بچه الان که چند ساعت داره ازش میگذره هنوز داره میلرزه؟ این بچه داشت از ترس میلرزید دیگه. چرا داره هنوز میلرزه؟ اینقدر از چی اینقدر ترسیده که داره میلرزه؟ مورد دوم این که چرا خب اینو نمیگه؟ یعنی کری از این شخصیت‌هایی داشت، بالاخره مادرش میشناخت دیگه، این همون سال بزرگش کرده بود. از این شخصیت‌هایی داشت که مثلا اگه واقعا همچین اتفاقی افتاده بود برای مادرش تعریف میکرد، میگفت داشتیم بازی میکردیم مثلا یه حادثه یه اتفاق افتاد. اما اصلا کری حرف نمیزد، انگار لال شده بود. بریانا احساس میکرد چیزی عمیق‌تر از اینا اتفاق افتاده و نمیتونست حرفای کریستوفر رو باور کنه. اما از طرفی هم میترسید از اینکه بخواد این موضوع رو بیشتر باز کنه، تهمتی به کریستوفر وارد بکنه که نتونه توی دادگاه این حرف رو ثابت کنه و در نهایت حضانت کامل کری رو ازش بگیرن. برای همین سکوت میکنه. اما بریانا از صورت و وضعیت کری عکس میگیره و میفرسته به سازمان محافظت از کودکان که مخففش هم میشه DCPP. متاسفانه همچین اتفاقهایی برای کری هی تکرار میشه. هر بار که کری از پیش کریستوفر میومد یه چیز عجیبی روی بدن این بچه مشخص بود. نه یک زخم عمیق، نه یک خونریزی شدید، اما آثار کبودی یا ورم‌های کوچیک کوچیک قشنگ رو بدن این بچه معلوم بود. بریانا هر بار تماس میگرفت با کریستوفر و با هم بحثشون میشد. هر سری هم کریستوفر یه بهانه می آورد. امروز داشت میرفت فلان جا یا خورد به جا اینجاش کبود شد. من اینجا حواسم نبود نمیدونم با خودش چیکار کرد. اون داشتم فلان چیزو براش پرت میکردم بگیره خورد به صورتش. هر بار یک بهانه‌ای می آورد که به عنوان یک مادر بریانا نمیتونست این حرفها رو قبول کنه. هر بارم از این آسیب‌ها عکس میگرفت میفرستاد برای این سازمان، اما اون سازمان محل نمیداد. حالتی بود که ما که نمیبینیم. نمیدونم کار این سازمان ها چیه، ولی ظاهرا کارشون هر چیزی هست. سازمان حمایت از حقوق کودکان تنها کاری که انجام نمیدن حمایت از حقوق کودکانه. یه دونه از اون عکس هایی که من داشتم میدیدم عکساشو دیگه، عکسایی که بریانا گرفته بود. حالا به خاطر قوانین یوتیوب آدم عکس های خشن رو نمیتونه بذاره، نمیتونم براتون آپلود کنم، ولی دیدم دیگه عکس ها رو. یه دونه از اون عکس ها کافیه برای اینکه چنین سازمانی ببینه و بیاد تحقیقات شروع کنه، بیاد بررسی کنه که چرا این بچه هر بار میره پیش باباش داره کبود برمیگرده. اما این سازمان حالتی بود که نه ما درسته سازمان حمایت از حقوق کودکانیم، اما تنها کاری که نمی‌کنیم همینه. و بریانا هم بیخیال نمیشد. ایمیل میزد، زنگ میزد، پشت لاینشون میموند، نامه میفرستاد، تمام اینها رو فایل کرده بود، هی ارسال میکرد، اما همچنان اینا اهمیت نمیدادن. بریانا اما بیخیال بشون نبود. تمام این عکس ها رو، تمام این مدارک رو جمع آوری کرده بود و حتی به دادگاه هم ارائه میده
که موقعی که میخوان تصمیم گیری کنن هزانت کری دست کدومشون بیفته، این عکس ها این زخم ها رو هم در نظر بگیرن. دونه دونه تمام اینا رو فایل کرده بود، تاریخ براشون نوشته بود، خیلی قشنگ اینا رو مرتب کرده بود به دادگاه ارائه بده. حتی این موضوع رو هم منشن کرده بود که این سازمان برای حقوق کودکان اصلا جواب ایمیل های منو نمیده، اصلا نگاهی روی وضعیت کری نمیندازه و اونجوری نبودش که اینا رو به دادگاه ارائه نده، دادگاه هم جدی نمیگیره. خیلی برای من عجیبه. 10 عکس از کری وجود داره که صورتش کبوده، دستش کبوده، قشنگ معلومه توی این عکس‌ها بچه ترسیده، توی فیلم‌ها معلومه بچه داره میلرزه. مشخصه که یک کسی داره آسیب میرسونه به این بچه. خب اون یک کسی کیه؟ این بچه پیش کریستوفر بود و وقتی برمیگشت اینجوری کبود بود دیگه. همه اینا چیزای مشکوکیه و به طرز عجیبی دولت اصلاً پیگیری نمیکنه این مسائل رو. بریانا یه بار دیگه نامه برای دادگاه مینویسه، میگه که من تمام اینا رو بارها برای شما نوشتم، برای سازمان حمایت از حقوق کودکان نوشتم. کری دوباره چند شب پیش وقتی از پیش پدرش اومد، دقیقاً یه قسمتی از دستش کبود بود و این کبودی چند ماه پیشم به وجود اومده بود. هیچکس حرف منو گوش نمیکنه. این کبودی ها، این آزارها داره از سمت پدرش کریستوفر اتفاق میفته و من احساس میکنم کریستوفر به کمک نیاز داره. کریستوفر مشکل روانی داره، باید یه جا بستری شه. کی میخواید به این چیزها اهمیت بدین؟ حتما باید یک اتفاق بدی برای کری بیفته. و در ادامه می نویسه من تمام عکس ها رو دارم. دقیقاً این اتفاقا از موقعی داره برای کری میفته که پدرش سر و کلش تو زندگیش پیدا شد. تا قبل از اون هیچ وقت کری این شکلی نبود. اما باز هم جوابی نمیگیره و باز هم بریانا بیخیال نمیشه. هر بار که میدید کری داره با یک جای زخمی، یک جای کبودی برمیگرده خونه، از اینا سریع عکس میگرفت، اینا رو فایل میکرد، تاریخ براشون مشخص میکرد. و کری حالتی شده بود که دیگه اون پسر شادی که اول پرونده گفتم نبود. یادتونه گفتم خیلی شاد بود، خیلی بازی میکرد، خیلی شروع اشتیاق داشت. دیگه اونطوری نبود. کم کم داشت شادی و خوشحالیش رو از دست میداد. تبدیل شده بود به یک پسر خجالتی، ترسو و کم حرف. جولای 2020 یک اتفاقی میفته. یکی از روزایی که کری از پیش کریستوفر برگشته بود خونه پیش بریانا میبینه که بازم این بچه همه جاش کبوده، اما کبودی ها یک مقدار بیشتره. یک کبودی بزرگ توی چشش به وجود اومده بود، تو صورتش، حالتی که انگار مشت تو صورت این بچه خورده و یه جای گاز گرفتگی هم روی دست این بچه بود. یعنی این بچه رو شما تو قفس گوریل میذاشتین آسیب کمتری میدید تا با پدرش اینطوری تنها بود. انقدر بریانا از دیدن این صحنه ناراحت میشه، از این کبودی که زیر چشم این بچه به وجود اومده. آخه وحشی چرا گاز میگیری بچه رو؟ که همینطوری گریه میکرد، گریهش بند نمیومد. اینا رو فایل میکنه، از اینا هم عکس میگیره، میفرسته برای اون سازمان، التماس میکنه بهشون، میگه خواهش میکنم بیاید پرونده این بچه رو بررسی کنید. این بچه تحت خشونت وقتی میره پیش کریستوفر. و تازه اونجا بعد از این همه بار ایمیل زدن، بعد از این همه بار پیام فرستادن، نامه نوشتن، سازمان حمایت از حقوق کودکان میگه که باشه، اوکی، ما میایم یک تحقیقاتی رو باز میکنیم. حالا بررسی این سازمان چجوری بود؟ گل بگیرن این بررسی کردنشون رو که نمیکردن بهتر بود. میان میگن ما باید با خود کری صحبت کنیم تا ببینیم که این حرفها درسته یا نه، آیا واقعا کری تحت خشونت هست یا نه. حالا این موضوع بماند که اصلا معمولا توی بیشتر کیسا دیگه ما که داریم پرونده‌های جنایی رو گوش میکنیم اینو یاد گرفتیم. شما که به عنوان یک مسئول دارید توی سازمانی به اسم حقوق کودکان کار میکنید، یعنی اینو نمیدونید. معمولا توی کیس‌هایی که کودکان مورد خشونت خانگی قرار میگیرن خیلی میترسن از اینکه حقیقت رو بیان کنن. یعنی شما هر چقدر بریم با اون بچه صحبت کنین به راحتی دهن باز نمیکنه تا حرف بزنه. تکنیک داره، وقت باید بذاری، روزها باید صرف کنی تا اعتماد اون بچه رو جلب کنی. اینا با یه جلسه میرن تا با کری صحبت کنن، یه جلسه ای. و
اونطوری نبودش که حالا بیان خونه بریانا و با کوری حرف بزنن. فکر میکنید تو کدوم لوکیشن با کوری صحبت میکنن؟ بله، تو خونه کریستوفر، تو همون لوکیشنی که داشت بهش اون زورگویی ها انجام میشد، اون خشونت ها روش صورت میگرفت، در حضور کریستوفر. فکر کنید شخصی که داره به این بچه آسیب وارد میکنه، داره کتکش میزنه، داره گازش میگیره و الان نشسته روبروی کوری، چند تا افسرم اومدن دارن از کوری با یه حالت خیلی ترسناک سوال و جواب میکنن که تو خونه بابات مثلا کتک میخوری، تو خشونه. معلومه اون بچه میگه نه همه چی اوکیه. مثلا غیر از این اگر کوری حرف بزنه عجیبه. کوری هیچی نمیگه، هیچ حرفی نمیزنه، به سوالها پاسخ نمیده. ببینید کوری که نزدیکترین آدم توی زندگیش مادرش بریانا بود و حتی این مسائل رو با بریانا هم در میون نمیذاشت. تا قبل از این اتفاقا همه چیز رو به بریانا میگفت، هر چیزی رو در میون میذاشت با بریانا، اما این مسائل رو به بریانا هم نمیگفت. یعنی انقدر این بچه از یه چیزی ترسیده، یه تهدیدی بهش شده که حتی وقتی کبود میاد خونه به مادرش که نزدیکترین شخص تو زندگیشه حرفی نمیزنه. حالا بیاد به شما غریبه ها بگه که آره من بابام داره منو کتک میزنه، در حالی که باباش جلوش نشسته داره تو چشاش نگاه میکنه و میدونه که وقتی شما پاتون از اون خونه بذارید بیرون ممکنه 1000 تا بلای بدتر سرش بیاره. خب از این مصاحبه نتیجه این نمیگیرن. در واقع به بریانا میگن ما صحبت کردیم، ما تحقیقات کردیم، اما مشکلی نیست. اگر مشکلی بود کوری میگفت. معلومه که اون بچه نمیگه و بریانا هم همین حرفو میزنه. دوباره برای DCPP نامه مینویسه، بهشون شکایت میکنه، میگه شما بچه رو برداشتید بردید تو لوکیشن شخصی که دارم میگم داره بچه رو کتک میزنه، اونجا دارید از بچه این پرسید که این داره کتکت میزنه، معلومه اون میگه نه. دوباره تحقیقات انجام بدید با روش درست‌تر توی یک لوکیشن متفاوت. اما DCCP حالتی بود که خانم وقت ما رو نگیر، ما یه بار این پرونده رو بررسی کردیم، این بچه حالش خوبه. فقط در این حد بهتون بگم بریانا بالای 100 بار برای این سازمان نامه ارسال میکنه. بالای 100 بار. این عدد 100 یعنی چی؟ یعنی حداقل 100 بار پیش اومده که کوری رفته خونه کریستوفر و کبود برگشته و بریانا یک فایل جدیدی درست کرده. گزارش جدید آماده کرده. برای این سازمان فرستاده. فقط این عدد رو بهتون گفتم که اگه من دارم هی یه سری چیزا رو تکرار میکنم، اگه هی میگم بریانا رفت شکایت کرد، شکایت پر کرد، اینو گفت اونو گفت، شما تعدادش رو بدونید. DCPP بالای 100 بار فرصت داشت که پرونده کوری رو جدی بگیره و این کارو نکرد. یکی دیگه از شکایت هایی که بریانا زده بود در رابطه با کریستوفر مربوط به یکی از حکم‌هایی بود که دادگاه بهشون داده بود، اما کریستوفر زیر پا گذاشته بود. براتون الان میگم یعنی چی. یادتونه توی پروسه دادگاهشون به دوتاشون گفته بودن که شما حق ندارید افراد غریبه رو وقتی کوری پیشتونه بیارید پیش خودتون. مثلا مادر، پدر، خواهر، برادر اینا میتونه بیا، اما دوست و همکار و دوست دختر و دوست پسر و اینا حق ندارن بیان خونتون وقتی دارید از کوری همزمان نگهداری میکنید. خب بریانا این موضوع رو رعایت میکرد با وجود اینکه خیلی براش سخت بود، چون تو خونه یکی دیگه هم داشت زندگی میکرد. خب ممکن بود آدمای غریبه تو اون خونه رفت و آمد کنن و خودش کامل مالک اون خونه نبود، اما با وجود اینا خیلی تلاش میکرد که این حکم دادگاه رو رعایت کنه. ولی چند بار پیش اومده بود که رفته بود دنبال کوری و دیده بود که کریستوفر یه عالمه دوستموس همجوری تو خونه‌ش آدمای مختلف هستن و این در حالیه که نباید کریستوفر این کار رو بکنه. این به این معناست که کریستوفر داره این قانون حضانت رو زیر پاش میذاره. بریانا این موضوع رو توی دادگاه بیان میکنه، شکایت میکنه، ولی دادگاه به هیچ جاش حساب نمیکنه. و سوال من اینه، واقعا اگر بریانا به عنوان یک زن، به عنوان یک مادر این کار رو میکرد، میذاشتن اشتباه بار اولش به دوم برسه، یا همون فرداش میومدن و با مهر و موم حضانت رو ازش میگرفتن و کوری رو کلا میدادن به کریستوفر؟ بریم به شنبه 20 مارچ، روزی بود که کوری پیش بریانا بود.
بریانا برنامه ریخته بود که کوری رو ببره تا پدر بزرگش رو ببینه، یعنی بابای بریانا رو. تولدش بود و دلش میخواست به این مناسبت چند ساعتی رو با نوش بگذرونه. خونه پدر بزرگ بریانا تقریبا 1.5 ساعت با ماشین فاصله داشت باهاشون. اون روز برای کوری خیلی روز خوبی بود. کلی با بریانا بازی میکنه، یه عالمه آیس کریم میخوره، حتی مینی گلف بازی میکنه. بر اساس حکم دادگاه فرداش بین 2 الی 3 بعد از ظهر بریانا باید کوری رو میبرد میذاش پیش کریستوفر. اما اون روز به یک ترافیک خیلی بدی میخورن. الان بریانا و کوری توی راهن که ببره کوری رو بذاره خونه کریستوفر و 4 دقیقه دیر میرسن، چون باید حد اکثر بین 2 الی 3 میرسیدن دیگه، و الان شده بود 3 و 4 دقیقه. وقتی توی راه بودن، بریانا به کریستوفر تکست زده بود که ترافیک خیلی سنگینه، ما رأس ساعت راه افتادیم اما به یه ترافیک خیلی سنگینی خوردیم و با چند دقیقه تأخیر میرسیم. با اینکه بریانا کسی بود که تمام حرفای دادگاهو گوش میداد، کریستوفر کسی بود که حکمای دادگاهو به هیچ جاش نمیگرفت و ترافیک چیزیه که واقعا دست هیچ آدمی نیست و فقط 4 دقیقه تغییر داشتن. تازه بریانا این موضوع رو با تکست از قبل به کریستوفر توضیح داده بود. کریستوفر خیلی عصبانی میشه که تو قوانین رو زیر پات گذاشتی. تو به چه حقی داری بچه رو دیر میاری؟ تو نمیخوای به قوانینی که دادگاه برای ما تعیین کرده احترام بذاری. در نهایت هم به بریانا میگه چون بچه رو دیر آوردی، فرداش هم باید دیرتر بیای برش داری. اوکی، مشکل تو 4 دقیقه است. تو الان لنگ 4 دقیقه تو زندگی، تو الان این 4 دقیقه بهت داده شه حل میشه همه مشکلته. بعد این خشم کریستوفر کاملا توی رفتاراش، توی پیام‌هایی که ارسال کرده بود به بریانا مشخص بود. دیدید ما حالتهای تایپ مختلف داریم؟ من بهش میگم دستخط دیجیتالی. وقتی که یه نفر توی حالت نرمال تایپ میکنه از ادبیات ملوتری استفاده میکنه. وقتی یه نفر عصبانیه مدل تایپش هم فرق میکنه. مخصوصا اینکه شما اون طرف رو بشناسین، مدت‌ها باهاش تایپ کرده باشین. کریستوفر مثلا یه جا تو پیامش نوشته بود که آره، محض اطلاعت در جریان باش، با دیرکرد امروزت که داری کوری رو پیش من دیر میاری تمام برنامه‌های منو داری خراب میکنی. خب اوکی، حالا برنامه‌های رئیس جمهور کریستوفر به هم ریخت. من عذرخواهی میکنم. شل کن مرد. به هر حال بریانا با کریستوفر خیلی بحث نمیکنه، مجدد ازش عذرخواهی میکنه و میگه که خب ترافیک دست ما نبود، ما داریم تلاش میکنیم توی سریعترین حالت برسونیم خودمون رو. نمیخواست خیلی اصلا با این آدم درگیر بشه. کریستوفر در جواب فقط براش مینویسه که وقتی رسیدی کوری رو بذار جلو در و برو. میبینید چقدر رفتاراش نمیدونم یه جوریه. من دوستهایی دور و برم دارم که از هم جدا شدن و فرزندان مشترکی هم با هم دارن و حضانت اون بچه‌ها رو هم تقسیم کردن بین خودشون. اینقدر اینا رابطهشون با هم دوستان است، اینقدر رفتارشون خوبه. مثلا یه وقتا اگر یک مادری میخواد بره پیش اون پدر بچه رو بذاره یا برداره، همسر سابقش دعوتش میکنه خونه، مثلا میگه حالا بیا یه آبی بخور، یه آب میوه بخور، یه چایی بخور، اصلا بیا بشین تو خونه یه ذره با هم حرف بزنیم، اون بچه ببینه مادر و پدر پیش هم نشستن. کریستوفر حالتی بود که انگار یک شمشیر در آورده بود و اینجوری فقط میخواست جنگ کنه، میخواست دعوا کنه. براش مهم نبودش که بابا تو با دشمنت حرف نمیزنی، این مادر بچه‌ایه که تو هم پدرشی. خونه‌ای که کریستوفر زندگی می‌کرد باشگاه هم داشت و معلوم نیست بنا به چه دلایلی به بریانا گفته بود که کوری رو جلوی در ورودی پیاده نکن، جلوی در باشگاه پیاده کن، من توی باشگاهم. بریانا کوری رو دم باشگاه پیاده میکنه، منتظر میمونه که کوری از در بره داخل. وقتی که رفت داخل و در رو از خیالش راحت شد، بعد از چند دقیقه رانندگی میکنه و میره. از اینجا به بعد من میخوام براتون از روی دوربین‌های مداربسته‌ای که توی باشگاه بود تعریف کنم. روی دوربین‌های مداربسته نشون میده که کوری وارد باشگاه شده و در حالی که کریستوفر داره برای خودش روی دستگاه‌ها کار میکنه، داره روی تردمیل میدوه. یه چند دقیقه کریستوفر همینجوری داشت با ماشین‌های دیگه ورزش میکرد، کوری همچنان داره روی این دستگاه تردمیل میدوه. بعد کریستوفر میاد بالا سرش، نگاه میکنه یه ذره به کوری و سرعت این دستگاه رو بیشتر میکنه، چند تا لول. مشخصه که کوری تندتر داره روی تردمیل میدوه.
باز دوباره کریستوفر میره اونور، یه ذره دیگه ورزش میکنه، برمیگرده، باز سرعت دستگاهو میاد بیشتر میکنه و قشنگ کری با اون بدن کوچولوش معلوم بود که روی تردمیل خیلی تند داره میدوه. مشخصه که خارج از توانش اینجوری دویدن. سرعت تردمیل برای یک کودک خیلی بالاه و میفته زمین. میخوره زمین. کریستوفر بلندش میکنه در حالی که کری پاهاشو جمع کرده، دلش نمیخواد بره رو تردمیل، به زور میندازتش روی تردمیل. 10-20 ثانیه دیگه روی تردمیل میدوه، دوباره میخوره زمین. کریستوفر بلندش میکنه، باز به زور میذارتش روی تردمیل. یعنی این صحنه چندین و چند بار تکرار میشه و من وقتی داشتم این فیلم ها رو میدیدم حالتی بودم که جیگرم کباب شد. واقعا جیگرم کباب شد. معمولاً بعد از این همه پرونده جنایی کاور کردن آدم دیگه نباید شاک شه، اما فیلمی که دیدم از این بچه جزو فیلم هایی بود که تا هفته ها تو ذهن من مونده بود. هر بار کریستوفر بلندش میکرد، به زور میذاشتش روی تردمیل، سرش داد میزد که باید بدوی، باید روی تردمیل ورزش کنی، میزد تو سرش و کریستوفر هی پاهاشو جمع میکرد، حالتی که نمیخوام پامو بذارم رو تردمیل، نمیخوام بدوم. همچنان سرعت تردمیل خیلی بالاست، خیلی زیاده و چند بار این بچه هی میخوره زمین. نمیدونم 6 بار 7 بار باید فیلمو دوباره ببینم، ولی 6-7 بار رو قشنگ تو ذهنم هست که این بچه میخوره زمین. پاشو میذاره رو تردمیل، میخوره زمین. معلومه که دیگه بدنش نمیکشه، پای کوچیکش جون نداره، توان نداره برای دویدن روی تردمیل با اون سرعت. توی ویدیوها صورت عصبانی کریستوفر کاملا مشخصه که خیلی خشمگینه که تو بچه 6 ساله چرا نمیتونی روی تردمیل درست حسابی بدوی. حتی یه بارم با یه ریموتی که دستش بود میزنه تو سر کری، حالتی که بدو دیگه، تنبلی نکن. خیلی این فیلم ها برای من دیدنش ناراحت کننده بود. میگم تپش قلب گرفته بودم، عصبانی بودم، همه حالتام با هم قاطی شده بود به خاطر اینکه یک مرد بیمار رو میدیدم، مردی که واقعا مریضه و داره به زور یک بچه 6 ساله رو روی تردمیل میدونه. علنا خشونته. این سرعت تردمیلی که دارم بهتون میگم واقعا زیاد بود. یعنی حتی خیلی وقتها آدم‌ها به عنوان شخص بزرگسال اگر که دونده‌های حرفه‌ای نباشن یا ورزشکارهای حرفه‌ای نباشن، نمیتونن با این سرعت روی تردمیل بدون. اوکی؟ یعنی شما وقتی مثلا میرین باشگاه و مربی باید بیاد از شما بپرسه که خب آخرین بار کی با تردمیل کار کردید؟ اگه شما بگی خب من آخرین بار 1 سال 2 سال 3 سال پیش کار کردم، بهت سرعت آرومش رو میده، چون خطرناکه برای شمایی هم که شخص بزرگسال هستی، خطرناکه، چه برسه به اون بچه 6 ساله. این رو هم بگم کریستوفر مدام به کری میگفت که تو خیلی چاق شدی، آدمای چاق زشتن، باید ورزش کنی که هیکلت فیت شه. و کاری که کریستوفر داشت با کری میکرد یک ظلم به تمام معنا بود. جز ظلم کلمه مؤدبانه تری پیدا نمی کنم. واقعا کارش ظالمانه بود. یه کودک 6 ساله بی‌دفاعه. یه کودک 6 ساله‌ای که تو ازش خیلی بزرگتری، از تو میترسه، داری زورش میکنه که باید روی چنین اسپیدی روی تردمیل بدوه، چون چاق شده، چون آدمای چاق زشتن، چون کسی دوستشون نداره. واقعا من نمیتونم یه سری از چیزها رو هضم کنم. این فیلم رو فعلا بذاریم کنار. 2-3 روز از این اتفاق میگذره. الان نوبت این شده که کری دوباره بیاد پیش بریانا و مثل همیشه وقتی که بریانا میبینتش تمام بدنش پر از زخم و کبودی بود که خب البته این بار ما میتونیم دلیل این زخم ها و کبودی ها رو بفهمیم. گفتم بهتون توی فیلم این بچه چندین و چند بار مشخص بود که از تردمیل خورده زمین. معلوم شما وقتی از تردمیل بخورید زمین همه جاتون کبود میشه، زخم میشه. حتی روی پیشونی این بچه یه زخم و کبودی خیلی بزرگی بود که من وقتی دوباره ویدیوها رو بررسی میکنم متوجه میشم که توی یکی از بارایی که داشت میخورد زمین مثل اینکه پیشونیش خورده بود به لبه پایین تردمیل. مجدد بریانا یک ریپورت دیگه میزنه به DCPP، از تمام این زخم‌ها و کبودی‌ها عکس میگیره، اما از اونجایی که میدونست احتمال خیلی زیاد مجدد این ایمیل ها رو پاسخ نمیدن،
کلافه میشه و مستقیم با خط اون سازمان تماس میگیره. تماس گرفتن با همچین سازمان‌هایی خیلی کار سختیه. شما باید چندین دقیقه، چندین ساعت حتی پشت تلفن منتظر بمونید. باید خیلی وقتها به شما اپوینتمنت بدن. خیلی وقتها اصلا جواب تماس تلفنی شما رو نمیدن. ولی خب بریانا خیلی عصبانی بود. میگفت مهم نیست. من حتی اگه 3 روز بخوام پشت تلفن وایسم وای میستم. ولی باید جواب منو بدن. زخم‌ها و آسیب‌هایی که به این بچه داره میرسه هی داره بدتر و بدتر میشه. این رو هم بگم توی تمام متن‌هاش نمیگفت احتمالاً کریستوفر داره به کوری آسیب میرسونه یا مثلا من مطمئن نیستم. خیلی با قطعیت اینا رو مینوشت. میگفت من مطمئنم که کریستوفر داره به کوری آسیب میرسونه. کوری تحت خشونت خانگی قرار میگیره وقتی که زیر نظارت کریستوفره. با وجود این که تمام این حرفها رو با قطعیت مینوشت، با وجود این که مدرک و سند کنارشون ضمیمه میکرد، اما بازم هیچ کس اهمیت نمیداد. این کبودی‌ها چجوری بود وقتی من داشتم بررسی میکردم؟ خب جای گاز گرفتگی رو که بهتون گفتم، بدنش جای کبودی وجود داشت، ورم وجود داشت، حالتی که انگار با یک شیء سفتی کتک زدن این بچه رو. جای بشکون وجود داشت رو تن این بچه. ببینید بچه‌ها بدنشون خیلی حساس‌تره و وقتی شما محکم بگیریشون کبود میشن. حتی خیلی از آدم بزرگ‌ها هم هستن وقتی شما محکم یه جاشون رو میگیرید جای دستتون میمونه. من خیلی‌ها رو دیدم اینطوری هم پوستشون خیلی حساسه. و خیلی وقتا زخم رو بدن این بچه بود. زخم‌ها و خراش‌های بیش از حدی که شما بگی خب این بچه داشته بازی میکرده. این خراش‌ها و زخم‌ها براش به وجود اومده. چرا این بازی‌ها رو پس خونه بریانا نمی‌کنه؟ چه بازی‌های خرکیه که فقط باید تو خونه کریستوفر انجام بده؟ بریانا واقعا نمیدونست باید چی کار کنه. واقعا کلافه شده بود. هیچکی حرفش رو گوش نمیداد. هیچکی صدای این زن رو نمیشنید. هیچکی بهش اهمیت نمیداد. آخر سر دست کوری رو میگیره و میبره پیش دکتر. به دکتر میگه اینجوریه این بچه تحت خشونت قرار میگیره وقتایی که زیر حضانت پدرشه. با خیال اینکه بابا بذار دکتر اینا رو فایل کنه. شاید اگر دکتر یک فایلی به من بده و من این فایل دکتر رو به دادگاه نشون بدم یا برای DCPP بفرستم، اهمیت بیشتری بدن تا حرف من مادر رو. دکتر کوری رو معاینه میکنه. تو همون معاینه های اولیه، چند دقیقه معاینه، میگه که آره مشخص این بچه آثار کبودی تو بدنش زیاده، مشخص تحت خشونت خانگیه. اینا رو همه رو تو پرونده کوری ضمیمه میکنه تا بریانا ببره و به دادگاه و DCPP نشون بده. بریانا اینا رو برای دادگاه و DCPP ارسال میکنه. زیرش مینویسه که من اصلا برام حضانت کوری مهم نیست. اگر میگم کل حضانتش رو باید بدید به من، به خاطر این نیستش که توی یک کلکلی با کریستوفر افتاده باشم. به خاطر اینه که من احساس میکنم کریستوفر یه روزی جون این بچه رو میگیره. همین روزاست که کوری یه روز بره پیش کریستوفر و دیگه برنگرده. این حرف بریانا خیلی برای من دردناک بود. به هر حال چند روز بیایم جلوتر. روزی بودش که کوری باید چند روز رو با کریستوفر میگذروند. این روزها رو هم گذرونده بود، تایمش تموم شده بود و الان بریانا باید میرفت دنبالش. میره برش میداره. هول و هوش ساعت 4:30 بعد از ظهر بود. اون روزم کوری مثل روزای دیگه بود، اما مثل همیشه بعضی از جاهای بدنش کبود بود. مجدد کوری رو میبره پیش دکتر تا از نظر پزشک بتونه قانونی این موضوع رو بررسی کنه و بتونه ضمیمه پرونده کوری کنه، به امید اینکه حالا شاید واقعا یه نفر حرف یک پزشک رو گوش کنه. پزشک بعد از اینکه کوری رو معاینه میکنه، این یه پزشک دیگه بودا، میخواست نظر چند تا پزشک رو توی پرونده این بچه ضمیمه کنه. تا کوری رو معاینه میکنه میگه که عجیبه، این زخم‌ها و کبودی‌هایی که برای کوری اتفاق افتاده حالتیه که انگار از تردمیل استفاده کرده و از تردمیل خورده زمین. ببینید من جلوتر به شماها گفتم موضوع تردمیل رو. من برای شما اون روز رو تعریف کردم. این دکتر که روحش هم خبر نداره. بریانا روحش هم خبر نداره کوری تو خونه کریستوفر توی باشگاه به زور داره از تردمیل استفاده میکنه. و خود کوری هم اصلا حرفی نزده به بریانا. دکتر فهمیده بود.
بریانا به محض اینکه میرسه خونه شماره کریستوفر رو میگیره و با داد و بیداد شروع میکنه باهاش صحبت کردن. میگه من این بچه رو بردم دکتر و دکتر میگه رو بدنش آثار کبودی و زخمایی که وجود داره به خاطر استفاده از تردمیله. یعنی چی؟ کریستوفر خیلی ریلکس برمیگرده میگه آره چیه مگه؟ تردمیل چه مشکلی داره؟ من به کری گفتم از تردمیل استفاده کن. این بچه چاق زشت بداندامه، باید لاغر بشه. و عکسای کری رو در طول پرونده دارید میبینید دیگه. حالا اصلا بماند این موضوع که چاق بودن هیچ ایرادی نداره، همه اندام‌ها زیبا هستن و ما از بچگی نباید رو کودکان برچسب وزنشون رو بزنیم، ولی این بچه چاق نیست اصلا. چی تو داری میگی؟ چی میزنی؟ ولی به هر حال کریستوفر به بریانا میگه آره من گفتم خیلی عادیه، مگه چیه؟ خیلی وقت از تردمیل استفاده میکنه. و بریانا اصلا یه حالت شاک بود. خب میدونست برای یک کودک 6 ساله استفاده از تردمیل خوب نیست. نمیدونست کری داره روی چه سرعتی روی تردمیل میدوه هر چند روز یک بار به زور، اما بر اساس زخم‌ها و کبودی‌هایی که رو بدنش بود میتونست حدس بزنه که سرعت این تردمیل انقدر زیاد هست که این بچه داره میخوره زمین و رو بدنش زخم و کبودی به وجود آورده. دست کری رو میگیره دوباره میبره بیمارستان تا آزمایش‌های بیشتری از این بچه انجام بدن. استرس این رو گرفته بود که نکنه این بچه آسیبی به استخون جایی، دستی، پایی، کشیدگی چیزی مثلا براش اتفاق افتاده باشه و خب حداقل بره اینا مورد آزمایش و بررسی قرار بگیره، چون هیچ اعتمادی به کریستوفر نداشت. قبل از اینکه ادامه داستان رو بگم، من توی این پرونده سوای کری خیلی دلم برای بریانا هم داره میسوزه. من مادر نیستم، من هرگز نمیخوام مادرشم توی زندگیم. البته مادر آقای چارلی هستم، ولی منظورم مادر یک انسانه. تصمیم گرفتم فرزندآوری نداشته باشم، اما شما تصور کنید بریانا یک مادریه که داره میبینه بچهش ذره ذره داره آب میشه، ذره ذره داره آسیب میبینه، هر روز داره کبود میاد خونه. کیه که ببینید من همین الان چارلی یه جوش رو گوشش بزنه او زمین و زمان رو با هم میدوزن. و الان بریانا داره میبینه بچهش کبود میاد، زخمی میاد، حالش بده و داره فریاد میزنه، به دکتر میگه، به دادگاه میگه، به DCPP میگه، به خود کریستوفر میگه. هیچ کس حرفاش رو گوش نمیکنه. هیچ کس فریادهای این مادر رو جدی نمیگیره. خیلی دلم براش سوخت توی این پرونده. به هر حال مجدد برگردیم به کیس. آزمایش‌های مختلف از کری میگیرن توی بیمارستان. از ایکس ری گرفتن بگیرید تا آزمایش خون، آزمایش‌های فیزیکالی که ببینن دقیقاً چه اتفاقهایی برای کری افتاده. کری اوکی بود. میگفت، میخندید، با بریانا شوخی میکرد، حرف میزد، توی گوشی کارتون نگاه میکرد. قرارم بود وقتی توی بیمارستان آزمایشات تموم شد بعد از اون بذارتش خونه کریستوفر. اما خب اگر سابقه بیمارستان رفتن داشته باشید و آزمایش بخواید توی بیمارستان انجام بدید، قطعا میدونید خیلی وقتها خب چون محیط بیمارستان شلوغه، آزمایش ها ممکنه چندین ساعت طول بکشه و این اتفاق هم میفته. به اون تایمی میرسه که دیگه الان باید اینا میرفتن خونه کریستوفر و هنوز نرفته بودن. کریستوفر به بریانا پیام میده که کوشید، کجایید، پس چرا کری رو نمیاری؟ و بریانا بهش میگه که ما اومدیم بیمارستان به خاطر اینکه یه سری تست بعد از کری میگرفتم ببینم این بچه چه اتفاقایی براش افتاده. و فکر میکنید ریاکشن کریستوفر چی بود؟ هر کسی باشه توی این شرایط، اگر یک پدر خوب باشه اینجوری که خودش جلوی بقیه و دادگاه تظاهر میکرد، اولین چیزی که اون آدم میپرسه اینه که بیمارستان چرا؟ چه اتفاقی افتاده؟ مشکل چیه؟ حال کری خوبه؟ نه، کریستوفر این حرفا رو نمیزنه. کریستوفر میگه مهم نیست، همین الان بردار بیارش، آزمایش‌ها رو بعداً ازش بگیر. تو باید خوشحال باشی بچت داره میره چکاپ شه. میگی مهم نیست، ولش کن، الان بیارش پیش من که چیکار کنه که خشونت‌ها تو روش ادامه بدی. از ساعت کتک زدن کری گذشته 1 ساعت. به هر حال بریانا زیر بار نمیره، میگه نه، تا آزمایش‌های این بچه تموم نشه من پامو از بیمارستان بیرون نمیذارم.
حالا میخواد 1 ساعت طول بکشه، میخواد 10 ساعت طول بکشه و بحثشون میشه. کریستوفر عصبانی میشه، شروع میکنه توهین کردن به بریانا که تو داری دیر این بچه رو میاری، من ازت شکایت میکنم تو دادگاه. بریانا دیگه یه حالتی بود که برو شکایت کن، برو هر کاری میخوای بکنی بکن، من تا نفهمم این بچه چه اتفاقی داره براش میفته پامو از بیمارستان بیرون نمیذارم. و وسط این بحثاشون باتری گوشیش هم تموم میشه و گوشیش خاموش میشه. یعنی دیگه حالتی شده بود که کریستوفر فکر کرد وای این الان گوشیش هم رو من خاموش کرده. دسترسی هم نداشت به شارژر که بتونه گوشیش رو اونجا شارژ کنه. این آزمایش ها تا آخر شب طول میکشه. میرن خونه. بریانا گوشیش رو میزنه به شارژ، به کریستوفر پیام میزنه که ما الان از بیمارستان اومدیم، الان خیلی دیر وقته، فکر نمی کنم بخوای الان بیارمش، فردا صبح زود من کوری رو میارم پیشت. فرداش بریانا کوری رو میذاره پیش کریستوفر و جواب آزمایش ها رو هم میگیره. توی تستا زده بودن که همه چیز کوری نرماله. اما خب ببینید آزار و اذیت و خشونت خانگی همیشه توی تست و مثلا آزمایش خون مشخص نمیشه. آزار و اذیت خانگی چیزی نیست که حتما به معنای این باشه که یه نفر استخون دستش بشکنه، یه نفر پاش پیچ بخوره، یه نفر چنان آسیب فیزیکی ببینه که تو آزمایش ها مشخص شه. ما اینو تو پرونده های جنایی یاد گرفتیم. بیشتر مواقع خشونت های خانگی خاموشن. بعد از اینکه اون روز بریانا کوری رو میذاره پیش کریستوفر، تکسای کریستوفر به بریانا شروع میشه. تو باید دیشب این بچه رو میآوردی، تو 1 روز و نیم بعد آوردیش، من قطعا ازت شکایت میکنم، تو اگریمنت بین ما رو توی این حضانت زیر پا گذاشتی. بریانا اصلا محل نمیذاره به حرفاش، اصلا جوابی نمیده. فرداش میشه و کریستوفر مجدد با بریانا تماس میگیره. زنگ میزنه به بریانا، بهش میگه که ببینم مدارک پزشکی و بیمه کوری کجان؟ میپرسه مدارک پزشکی کوری کجان؟ بریانا حالتی بود که مدارک پزشکی کوری رو میخوای چیکار؟ میگه تو کاریت نباشه، بیمه داره یا نه؟ اگه بیمه داره مشخصات اون شماره بیمه‌شو به من بده. و بریانا میگفت آخه برای چی داری اینا رو میپرسی؟ میگه که کوری رو آوردن بیمارستان. بریانا میگه یعنی چی؟ کی بردیش بیمارستان؟ چی شده که بردیش بیمارستان؟ کدوم بیمارستانی؟ و کریستوفر اصلا جواب هیچ کدوم این سوالها رو نمیده. فقط گیر داده بود که بیمه و مدارک پزشکی کوری رو به من بگو که من اینجا بگم تو سیستم بیمارستان وارد کنن. بریانا تمام این اطلاعات رو در اختیار کریستوفر میذاره و بعد کریستوفر گوشی رو قطع میکنه. هر چی بریانا بهش زنگ میزنه دیگه جواب نمیده. تکست میده، میگه کجایی، کدوم بیمارستان، چی شده، چه اتفاقی برای کوری افتاده. دیگه کریستوفر جوابشو نمیده. اینقدر حال بریانا بد بود که من نمیدونم چجوری میتونم این حال رو توصیف کنم. حتی با نیروی پلیس تماس میگیره. زنگ میزنه به پلیس، میگه اینجوریه بچه من تحت حضانت پدرش، روزی که باید میرفته حضانت پدرش باشه، پدرش الان زنگ زده به من میگه بیمارستانه و اینکه به من نمیگه کدوم بیمارستانه. خواهش میکنم، من فکر میکنم پدرش یه بلایی سرش آورده. پلیس پشت خط میگه که آیا این آدم سابقه جنایی داره؟ بریانا میگه نه. میگه که آیا این آدم از نظر قانونی حضانت این بچه رو میتونست داشته باشه؟ بریانا میگه آره. میگم پس خانم ما نمیتونیم کاری کنیم. الان روزیه که این بچه توی حضانت پدرشه و از نظر قانونی ما نمیتونیم اقدامی کنیم. بریانا بیخیال نمیشه. با چند تا از بیمارستانهای اون اطراف تماس میگیره. زنگ میزنه، مشخصات کوری رو ازشون میپرسه، اما کوری به هیچ کدوم از اون بیمارستان‌ها منتقل نشده بود. الان چند ساعت گذشته، بریانا هیچ خبری از کوری نداره. کریستوفر پیاماشو پاسخ نمیده، تماساشو جواب نمیده، هیچ آیدیایی نداره بچهش کجاست و چه اتفاقی براش افتاده. و توی چنین شرایطی هر 1 دقیقه برای آدم‌ها اندازه چند ماه میگذره. امیدوارم که هیچ وقت تو همچین شرایطی قرار نگرفته باشید، اما اگر تو همچین شرایطی بودید میدونید من الان دارم چی میگم. فکرش 1000 جا رفته. دور و بر ساعت 6 بعد از ظهر در خونه‌شو میزنن. بدو میره درو باز میکنه به امید اینکه ببینه کریستوفر با کوری پشت درن، اما میبینه نیروی پلیس پشت در وایسادن. بریانا تو چشمای پلیسا نگاه میکنه
و پلیسا بهش خبری رو میدن که هیچ مادری هیچ وقت دوست نداره این خبر رو توی زندگیش بشنوه. به بریانا میگن متاسفانه پسرتون کوری از دنیا رفته. کوری در حالی که توی بیمارستان بوده و داشتن سیتی اسکن انجام میدادن دچار تشنج میشه. علت مرگ آسیب دیدن و پارگی رگ‌های قلب و کبدش بود. خب کوری که هیچ سابقه عفونت یا سابقه پزشکی در رابطه با قلب نداشت، پس چه زمانی پارگی رگای قلب اتفاق میفته؟ زمانی که قلب این بچه بیش از حد داره کار میکنه. کی قلب این بچه داشت بیش از حد کار میکرد؟ زمانی که روی اون تردمیل لعنتی باید با اون سرعت میدوید. علت مرگش خیلی مشکوک بود، یعنی میشد گفت یک نفر از قصد آسیبی به این بچه وارد کرده که باعث مرگش شده، مثل دویدن روی تردمیل، یا اینکه فقط یک حادثه بوده. ولی مگه چند تا بچه توی دنیا وجود داره که مثلا انقدر بازی کنه یا انقدر هیجان زده بشه که همچین آسیبی به قلبش برسه؟ به علاوه این که کوری بیش فعالی نداشت یا اونقدر هم بچه بازیگوش شیطونی نبود. چندین ماه از این اتفاق میگذره. کوری رو مورد بررسی قرار داده بودن و بعد از این چند ماه یه روز کریستوفر رو دستگیر میکنن به اتهام child neglect. من دقیقاً معادل فارسیش رو نمیدونم چی میشه. فکر کنم بی‌توجهی به کودک، یه همچین چیزی. چی میشه که اصلا کریستوفر رو دستگیر میکنن؟ گفتیم مرگ کوری خیلی برای همه مشکوک بود دیگه. خب شروع میکنن آزمایش کردن، بررسی کردن، تحقیقات کردن و توی تحقیقات میرسن به ویدیوی باشگاه، ویدیویی که من هم برای شما عکس‌هاش رو گذاشتم و تعریف کردم. توی اون ویدیو میبینن که یک خرس گنده‌ای داره به یه بچه آزار میرسونه، آسیب میرسونه، داره زورش میکنه که روی تردمیل بدوه و مشکوک میشن به این موضوع. متوجه میشن که اتفاقی که برای کوری افتاده 4 الی 12 ساعت قبل از مرگش یک آسیبی بهش وارد شده. یعنی 4 الی 12 ساعت قبل از مرگش احتمالاً روی تردمیل مجبور شده بوده بدوه. در رابطه با تردمیل یه چیز بهتون بگم. این آدم کریستوفر تو خونه خودش هم تردمیل داشت و نتونستن دسترسی پیدا کنن به فیلمی، ویدیویی از داخل خونه کریستوفر، چون توی خونش دوربین نداشت. اما عقل خود من میگه آدمی که توی باشگاهی که دوربین مداربسته وجود داره اینجوری با بچه رفتار میکنه، تو خونه‌ای که دوربین مداربسته وجود نداره و کسی نیست که ببینه، دیگه چجوری با بچه رفتار میکنه؟ قطعا توی خونه هم این بچه رو مجبور کرده که روی تردمیل بدوه. این ساعتی هم که گفتیم قبل از مرگش بهش آسیب وارد شده، دقیقا توی همون زمانی بود که تحت نظارت کریستوفر بود. پس پزشکی که روی پرونده کوری بود میگه که این پرونده یک پرونده جناییه، مرگش مشکوکه و پلیس شروع میکنه به تحقیقات بیشتر توی زندگی کوری. خسته نباشن. الان کریستوفر متهم به قتل، دادگاه‌هاش شروع میشه. توی دادگاه فیلم تردمیل رو پخش میکنن، همونی که کوری داشت به زور کریستوفر روی تردمیل میدوید. کریستوفر توی این فیلم گفتم بهتون میزنه تو سرش، چندین بار این بچه روی تردمیل میافته زمین، سرعت تردمیل رو هی داشته بیشتر میکرده. بعد از دیدن این فیلم قاضی خیلی ناراحت بود. فکر میکنم قاضی هم حالش مثل من شده بود، چون منم واقعا حالم بد بود وقتی این فیلم رو دیدم. میگه کسی که میتونه توی یک ویدیو توی یک باشگاه همچین کاری رو با یک بچه 6 ساله بکنه، هر چیزی از دستش برمیاد. توی دادگاه بهش یک پیشنهادی میدن. میگن اگه قبول کنی که مجرمی و گناهکاری و باعث مرگ کوری بودی، 30 سال حبس میگیری و بعدش میتونی آزاد شی. اینجا کریستوفر 31 سال است و خب این به این معناست که اگه این حکم رو قبول کنه میره زندان و حد اکثر بعد از 30 سال توی 61 سالگیش میتونه بیاد بیرون. تازه توی خیلی از مواقع ما دیدیم که زندانیا به خاطر خوشرفتاری تخفیف میگیرن و زودتر از زندان آزاد میشن. کریستوفر اول این حکم رو قبول میکنه، اما بعد از چند روز میگه که نه، من این حکم رو نمیخوام قبول کنم. ادعای بیگناهی میکنه و به این معناست که باید براش دادگاه برگزار شه.
دادگاه‌های کریستوفر توی اپریل سال 2024 آغاز میشه. یعنی از الان که من دارم این پرونده رو برای شما ریکورد میکنم حدوداً 4 ماه پیش آغاز شده دادگاهاش. وقتی من داشتم نگاه میکردم توی دادگاهاش این موضوع رو بررسی میکنن که کریستوفر همیشه سر چیزهای کوچیک عصبانی میشد و این عصبانیتش رو سر کوری خالی میکرد. فراموش نکنیم اون روزی هم که کوری رفته بود پیش کریستوفر دقیقاً روز قبلش کریستوفر عصبانی شده بود از دست بریانا که چرا بچه رو از بیمارستان بر نداشتی همینجوری بیاری خونه من. بعد سر این موضوع با هم دعوا کردن دیگه. احتمالش خیلی زیاده که میزان عصبانیت و خشمش رو سر این بچه خالی کرده. این موضوع رو هم توی دادگاهش مطرح میکنن، ویدیو رو پخش میکنن و میگن بر اساس پیام‌هایی که بینشون رد و بدل شده بود که اون روز عصبانی بود چرا بریانا همون لحظه کوری رو نیاورده. این عصبانیتش هی بیشتر و بیشتر شده و فرداش که کوری اومده پیشش این عصبانیت رو سر کوری خالی کرده با دووندن کوری روی یک تردمیل. وکلای کریستوفر تمام مدت توی دادگاه میگفتن که نه کریستوفر پدر خیلی مهربونیه، خیلی اهمیت میداد به کوری و از این حرفایی که ما خیلی شنیدیم تو کیسا. اما من خودم این نظر شخصی من شما رو نمیتونم باور کنم. مدارک فیزیکی، شواهد فیزیکی به ما هیچ وقت دروغ نمیگن و چیزی که ما توی این کیس داریم مدام میبینیم یک عالمه آثار کبودی روی بدن این بچه بود. چه پدر مهربونی تو هستی که هر بار بچه تو کبود از پیشت برمیگرده. کدوم پدر مهربونی بچهش رو به زور روی تردمیل میدونه. اصلا ببینید من تا قبل از دیدن اون فیلم پیش خودم میگفتم که نکنه حالا اصلا موضوع یه چیز دیگه است یا اتفاقه یا اصلا کریستوفر اون قدم دیو دو سری که ازش داره توی رسانه ها ساخته میشه نیست. ولی اون فیلمو که دیدم وای اصلا نمیتونم هضم کنم. هیچ پدر نرمالی این کار رو با بچهش نمیکنه. حیوونا هم این کارو نمیکنن، موجودات فضایی هم این کارو نمیکنن. هیچی. من فکر میکنم فقط آدمیزاد تا این حد میتونه خبیث باشه. ولی به هر حال اینا چیزایی بود که وکلاش داشتن توی دادگاه مطرح میکردن و میگفتن مرگ کوری یه مرگ طبیعی بوده، قلبش وایساده. بریانا توی دادگاه تمام بارهایی که از سازمان‌های مختلف کمک خواسته بود اینا رو بیان میکنه، مدارک رو نشون میده. حتی در طی دادگاهاشون یک عکسی وجود داره بریانا یک نوشته‌ای دستش گرفته و خطاب به اون مرکزی که کارش حمایت از کودکانه نوشته بود هنوزم فکر میکنید کوری جاش سیفه؟ داشت تیکه مینداخت به اون مرکز در حالی که خب کوری الان مرده دیگه بعد از این اتفاقا. نکته ناراحت کننده اینه بعد از مرگ کوری تازه توجه رسانه ها خیلی جلب میشه. بریانا رو توی خیلی از کانال‌های خبری میخوان، باهاش مصاحبه میکنن، باهاش صحبت میکنن. ولی همه اینا بعد از وقتیه که کوری مرده دیگه به چه دردی میخوره. یه چیز دیگه که خیلی توی دادگاهاشون قلب منو به درد میاره وکلای کریستوفر بودن. بریانا رو صدا میکنن توی جایگاه و شروع میکنن ازش سوال و جواب کردن که راستی تو درگیر اعتیاد بودی؟ چند وقت درگیر اعتیاد بودی؟ چقدر میکشیدی؟ چی میکشیدی؟ چه جوری میکشیدی؟ چه ربطی داره؟ چه ربطی داره؟ قاتل یکی دیگه است و بریانا خیلی وقت اعتیادش رو ترک کرده. حالا چرا داشتم به این اشاره میکردم؟ به خاطر اینکه بعد از مرگ کوری بریانا مجدد چند باری مواد مخدر مصرف میکنه و این چیزی بود که وکلای کریستوفر داشتن روش مانور میدادن. میگفتن که ببین این یک مادر معتاده. من نمیخوام اصلا هیچی رو این وسط توجیه کنم. من نمیخوام بگم مصرف مواد مخدر خوبه یا هرچی، اما یک پوینتی دارم اینجا. کدوم والدی هست که بچهش رو از دست بده و بعد از اینکه بچهش رو از دست داده بشکم بزنه خوشحال باشه و ریلکس را بره؟ کدوم والدی که واقعا بچهش رو دوست داره؟ من خیلی این مورد رو دیدم. آدم‌ها بعد از اینکه بچهشون رو از دست دادن درگیر خوردن قرص‌های اعصاب میشن، درگیر اعتیاد به مواد مخدر میشن، اعتیاد به همین قرص‌های اعصاب، اعتیاد به الکل. دیگه بهترینشون اینه که یارو سیگاری میشه مثلا.
زندگیشون از این رو به اون رو میشه. چیزی که مهمه این بود که بریانا در طول زندگی کوری، از اون موقعی که دادگاه بهش گفته بود باید اعتیادت رو ترک کنی، اعتیادش رو گذاشته بود کنار و در جریان نمیدونم هستید یا نه، توی چنین شرایطی هر چند ماه یه بار بریانا باید بره تست بده و جواب اون تست رو به دادگاه نشون بده، چون حضانت بچه رو گرفته دیگه. مهم همینه که بریانا تا زمانی که کوری زنده بود قانون رو زیر پا نذاشته بود، اما حالا دیگه بچهش نیست و باز هم میگم من نمیخوام این کار بریانا رو توجیه کنم یا بگم که وقتی به مشکل میخورید برید مواد مخدر مصرف کنید، نه اصلا هدفم این نیست، اما میتونم بریانا رو درک کنم. بریانایی که فقط به عشق این که حضانت بچهش رو بگیره اعتیادش رو ترک کرد و الان عزیزترین موجودی که توی زندگیش بود از دستش رفته، واسه چی دیگه اهمیت بده به این که اعتیادش رو ترک بکنه یا نکنه؟ میدونید یه حالتی بود انگار که وکلای کریستوفر تلاش داشتن حواس دادگاه رو پرت کنن، هی مسائل رو تو حاشیه ببرن. خوشبختانه چند تا شاهد دیگه هم توی دادگاهاشون میان و شهادت میدن اتفاقهایی که داشته روی کوری میافتاده رو، چون ببینید تا اینجا وکیل‌های کریستوفر داشتن میگفتن باشه اوکی درست میگی روی بدن کوری این زخم‌ها و کبودی‌ها بوده، اما از کجا معلوم که خود بریانا اینها رو انجام نداده باشه؟ از کجا معلوم بریانا این کارا رو با کوری نکرده باشه و انداخته باشه گردن کریستوفر؟ و خب چند تا شاهد میان از جمله معلم‌های مدرسه کوری و اونا میان توی دادگاه میگن که ما خیلی اوقات وقتی کوری میومد مدرسه میدیدیم که بدنش کبوده و بیشتر این کبودی‌ها زمانی اتفاق میافتاد که کوری تحت نظارت پدرش بود. اون روزهایی که تحت نظارت مادرش بود ما این کبودی‌ها رو نمیدیدیم، چون بریانا و کریستوفر موظف بودن این شرایط رو به مدرسه بگن دیگه، باید میگفتن که این بچه تحت نظارت هر دوی ماست، مثلا فلان روزها کریستوفر ازش مراقبت میکنه، فلان روزها من بریانا به طور مثال. اما عجیب ترین نکته‌ای که توی دادگاهاشون خیلی نظر منو جلب کرد شهادت پرستارها و پزشک‌هایی بود که اون روز توی اون بیمارستان بودن وقتی کریستوفر کوری رو برده بود. من فکر میکنم این بخش برای شما هم خیلی عجیب باشه. این پرستارها و پزشکایی که اون روز شیفت بودن اومدن دارن شهادت میدن، میگن که کریستوفر اون روز خیلی نرمال بود، خیلی آروم بود و اصلا انگار نه انگار که اتفاقی افتاده. خیلی ریلکس کوری رو آورد، با گوشیش کار میکرد. اون استرسی که یک مادر یا پدر داره وقتی که بچهش اومده بیمارستان به خاطر اینکه یک مشکلی براش به وجود اومده رو اصلا نداشت. حتی اصلا از ما سوال نمیکرد که خب چی شد؟ حال کوری خوبه؟ حال کوری خوب نیست؟ چه اتفاقی براش افتاده؟ اصلا انگار براش مهم نبود، انگار فقط واسه این که یک انجام وظیفه‌ای کرده باشه به اجبار کوری رو آورده بود بیمارستان. میدونم که الان خیلی از شماها میخواید بگید که خب آدم‌ها وقتی که پنیک میشن ریاکشن هاشون متفاوته و بله من کاملا این حرف رو قبول دارم. وقتی آدم‌ها توی یک شرایط امرجنسی قرار میگیرن ریاکشن های متفاوتی دارن، یکی ممکنه بخنده، یکی بترسه، یکی فریاد بزنه، یکی ریلکس باشه، یکی گریه کنه، همه اینا متفاوته. بله درسته، اما موضوع این شرایط کوری شرایط نرمالی نبود و باز اینجا یه سری فیلم وجود داره توی دوربین‌های مداربسته که من باز وقتی داشتم این فیلم‌ها رو می‌دیدم هرس می‌خوردم، اینطوری بودم، واقعا دندونامو داشتم من فشار میدادم که آخه مرد حداقل تظاهر کن به این که تو نگرانی. ببینید وقتی که کریستوفر وارد بیمارستان میشه کوری رو بغل کرده و در حالی کوری بغلشه که نمیتونه نفس بکشه. اوکی؟ نمیدونم چند تا از شماها تا حالا قلب درد بهتون دست داده. من خودم قلب درد زیاد میگیرم، برای همین اینو دارم در اختیار اونایی میذارم که شاید اگه قلب درد تا حالا نداشتن. یکی از اتفاقهایی که وقتی آدم قلبش درد میگیره برای آدم‌ها میفته تنگی نفسه. وقتی که قلب درد میگیره شما نمیتونی به راحتی نفس بکشی، با دم و بازدم قلبت درد میگیره و این اتفاقی بود که برای این بچه داشت میافتاد. تنگی نفس بهش دست داده بود، نمیتونست درست دم و بازدم داشته باشه چون درد خیلی شدیدی تو قلبش داشت و صورتش قرمز شده بود، اکسیژن کافی بهش نمیرسید
و یه حالتی شده بود که چشاش سیاهی چشاش رفته بود بالا. ببینید چقدر حال این بچه بد بود. و این در حالیه که کریستوفر اینجوری کوری رو بغل کرده، وایساده یه جا، حالتی که انگار تو صف خرید بستنی قیفی وایساده، ریلکس ریلکس. انگار نه انگار که این بچه داره خفه میشه، این بچه اکسیژن بهش نمیرسه، باید تحت مراقبت‌های ویژه قرار بگیره. چند تا پرستار از جلوش رد میشن، میان میرن و این آدم اصلا حرف نمیزنه که بابا یکی کمک کنه، بچه من داره میمیره. این ریاکشن طبیعیه که همه آدما انجام میدن. به عنوان یک مادر، پدر یا اصلا به عنوان یک شخص غریبه، شما وقتی میبینید بچه‌تون یا یک بچه یک انسانی نمیتونه نفس بکشه به هر دلیلی، بکش میکنید دیگه، نگاش میکنید. مگه میشه آدم نگاه اندازه تو صورت اون بچه؟ نگاه میکنه میبینه خب تب داره، نه تب نداره، چشاش داره سیاهی میره، نمیدونم نمیتونه نفس بکشه، صورتش قرمز شده، ریه‌هاش به مشکل خورده. اینا همه چیزایی بود که از تو دوربین مدار بسته مشخص بود قیافه کری. تو چجوری از تو خونه تا بیمارستان متوجه این حالتهای کری نشدی؟ یعنی هر کس دیگه توی شرایط کریستوفر باشه فریاد میزنه که بابا بیایید کمک، بچه من نمیتونه نفس بکشه، ما به کمک نیاز داریم. ولی کریستوفر انگار که وایساده، مثلا همون هم مثالی که زدم، مثال بستنی قیفی، واقعا انگار وایساده تو صف که بستنی قیفیشو بهش بدن بگیره بره. اصلا خیلی یک ریلکسی بیش از حدی. آخر سرم چجوری یه نفر متوجه میشه که حال کری بده؟ یکی از پرستارا داشت رد میشد از این ور بره اون ور، میبینه کری بغل کریستوفره، کریستوفر هم مثل ماست همجوری وایساده و متوجه میشه نمیتونه نفس بکشه، نفساش بریده است و چشاش رفته بالا، حالت سیاهی چشش نیست. اون موقع میفهمه که این بچه چرا انقدر حالش بده، چرا خرس گنده همجوری وایساده صداش در نمیاد. نمیگه این بچه تو شرایط امرجنسیه. رد فلگ بعدی از سمت کریستوفر چی بود؟ زمانی که اومدن بهش گفتن کری جونش رو از دست داده، یه ذره نگاهشون کرد، از بیمارستان خارج شد. نه کسی بغض تو رفتار این آدم دید، نه کسی ناراحتی تو رفتار این آدم دید، نه اصلا پرسید چی شده. قشنگ حالتی که مرد، اوکی پس من دیگه برم. و پلیس ها میرن دنبالش، میگیرن میارنش، میگن کجا میری بودی، حالا کجا داری میری؟ خب چون مرگ بچه مشکوک بود دیگه. و حداقل وایسا بپرس خب اوکی بچه‌م مرد، جسدشو باید چیکار کنم؟ جسدشو از کی باید تحویل بگیرم؟ اصلا هیچی. این قسمت رو هم فراموش نکنین. اون روز تمام مدت بریانا داشت به کریستوفر تکست میزد که چی شده؟ چی شده؟ بابا فقط یه اسم بیمارستان رو به من بگو. چقدر مگه توی شرایط اضطراری برای یک نفر سخته، یک نفری که پشت در وایساده تا ببینه که چه بلایی سر بچه‌ش اومده، ببینه دکترها دارن چیکار میکنن، چقدر مگه سخته این گوشی رو در بیاره ماست ماسک و یه اسم بیمارستان تایپ کنه. همین کافی بود تا بریانا بتونه خودشو برسونه. درسته که خیلی تأثیری توی اصل ماجرا نداشت، اما خب گند زدی دیگه. الان توی دادگاه تمام این مدارک بر علیه خودت داره استفاده میشه. دکتری که اون روز شیفت بود میاد توی دادگاه، میگه رفتار کریستوفر خیلی عجیب بود. رفت، ما مجبور شدیم باهاش تماس بگیریم، با پلیس تماس بگیریم، با سکیوریتی گارد بیمارستان تماس بگیریم، بگیم که به این آدم بگید برگرده، این آدم سرپرست این بچه است. وقتی که اومدم باز همجوری وایساده بود، اصلا نپرسید علت مرگ کری چی بوده، چه اتفاقی افتاده. همیشه وقتی خانواده ها بچه‌شون رو از دست میدن، ما کلی خودمون رو آماده میکنیم که چطوری این خبر رو بهشون بدیم، چون خیلی سخته از دست دادن بچه، خیلی فشار روی خانواده ها میاد، خیلی اوقات میرن زیر سرم، ما باید آرومشون کنیم. ولی کریستوفر خیلی عادی بود، واقعا انگار هیچی نشده. حالتی بودش که دکترها باید میرفتن مثل اینکه زیر سرم، کریستوفر بهشون دلداری میداد. یه چیز دیگه هم بگم، اگر تا الان کم هرس خوردید، کامل پکیج هرس خوردنتون کامل شه. فکر میکنم این صحنه رو توی فیلم ها دیدید. توی بعضی از ایالت ها وقتی که دارن رأی ها رو میگن، مثلا هیئت منصفه اون تعدادی که هستن رأیاشون رو بلند بلند میخونن دیگه، میگن که هیئت منصفه شماره 1 میگه بله من فکر میکنم که حکمی که من دادم اینه که طرف گناهکار یا بیگناهه. میگن هیئت منصفه شماره 2 میگه گناهکار یا بیگناه. همینجوری که داشتن این کارا رو میکردن، یعنی یک مسئولی توی دادگاه داشت این حکما رو میخوند
دونه دونه هیئت منصفه رو صدا میزد شمارهشون رو و هر کدوم حکم خودشون رو اعلام میکردن، یه تعداد کمی گفتن که بیگناه به کریستوفر و به اون دو سه تا رأی بیگناه که رسیدن کریستوفر وایستاده بود اینطوری کله‌شو با علامت تایید تکون میداد که یعنی آفرین که منو بیگناه میدونید. وای من فیلمای دادگاهشو میدیدم خیلی هرس خوردم. کلا دادگاهش یه مدلی بود که من فقط داشتم هرس میخوردم، هم رفتار خودش هم رفتار تیم وکلاش. مثلا اونجایی که فیلم تردمیل رو پخش کرده بودن و داشت اون فیلم رو میدید، به اون قسمت هایی رسیده بودش که بچه رو به زور بلند میکرد پرت میکرد روی تردمیل، روشو میکرد اونور و کلش رو اینطوری تکون میداد با یه قیافه خاصی، با یه حالتی که انگار داره تو دلش میگه خاک تو سرت، حالا تو باشگاه اینجوری رفتار نمیکردی، حالا تو خونه این کارا رو میکردی. ولی جالب بود که خودش هم روش نمیشه توی دادگاه نگاه کنه به اون کاری که داره انجام میده. رأی اکثریت بر این بود که کریستوفر گناهکاره. توی دادگاه گناهکار شناخته شد. لحظه‌ای که این حکم رو دادن، بریانا گریش بند نمی اومد. از خوشحالی این که بالاخره کریستوفر متهم شد و ناراحتی این که بچهش رو از دست داده. گناهکاریش که کامل مشخصه، زندان میره بله، اما اینکه چه حکمی بهش میدن رو هنوز تعیین نکردن، هنوز مشخص نشده. همونجوری که بهتون گفتم دادگاهاش خیلی جدیده، مال همین سال 2024، مال همین چند ماه پیشه و قرار 1.5 ماه دیگه از الان که شما دارید این پرونده رو میبینید حکم نهایی کریستوفر رو اعلام کنن توی دادگاه. من قطعا میام یا توی یک ویدیوی کوتاه بهتون میگم یا پست میذارم، یا اگر ببینم آپدیت های این پرونده اونقدر زیاده که بشه یک اپیزود دومی برای پرونده درست کرد، میام توی یک ویدیوی طولانی تر آپدیتتون میکنم. اما در حال حاضر حکم نهاییش این که چه میزان زندان میخواد بگیره معلوم نیست. چیزی که میتونم خودم بر اساس تجربم حدس بزنم توی پرونده های جنایی توی قانون اون ایالت توی آمریکا، چون کریستوفر به قتل غیر عمد محکوم شده، احتمالاً بین 10 الی 30 سال بهش زندان بدن که امیدوارم مکسیمومش رو بگیره. پرونده کوری به اتمام رسید. پرونده بسیار دردناکی بود، بسیار پرونده تلخی بود، اما به نظرم لازمه راجع به این چیزها صحبت چه اطلاع رسانی شه. دوست دارم مثل روال همیشگی چنل پرونده رو با زنده نگه داشتن یاد و خاطره کوری ببندیم. کوری پسر 6 ساله‌ای بود که عاشق زندگی بود، بسیار هیجان داشت، عاشق دنیای اطرافش بود. مادری داشت که تمام تلاشش رو کرد و هر آنچه در توانش بود رو نشون داد تا بتونه از بچهش دفاع کنه. عاشق نقاشی بود، پسر بسیار باهوشی بود، عاشق کتاب خوندن بود، عاشق علم بود. کوری 1 می 2014 پاشو توی این دنیا گذاشت و توی 2 اپریل 2021 از دنیا رفت. در این چند سالی که توی این دنیا بود فقط و فقط عشق به اطرافیانش نشون داد. اما متاسفانه دنیایی که ما توش زندگی میکنیم بی‌رحم‌تر از اون چیزی بود که قلب کوچیک کوری بتونه تحمل کنه. یادش زنده و گرامی. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. دمتون گرم. اگر که فراموش کردید کانال رو سابسکرایب کنید، دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب. از زیر ویدیو هم به راحتی میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر فراموش کردید ویدیو رو لایک کنید، میتونید همین الان لایک باتن رو بزنید و مثل همیشه دوست دارم کامنت شماها رو بخونم. نظر شماها برای من خیلی جالبه. امیدوارم روزی برسه که توی پرونده های جنایی ما هرگز پرونده‌ای که مربوط به کودکان باشه نبینیم و باهاشون برخورد نکنیم. نه اینکه ما چشمون نخوره. خشونت بر علیه کودکان خیلی کم شه و از بین بره، چون پرونده های سنگین و سختی هست. من دیگه باید برم شام چارلی رو بدم و میخوام بیام که کامنتاتون رو بخونم. مواظب خودتون باشید. بدرود.